سلام به همراهان خوب کانال ایران تودی. وقتتون بخیر. خوشحالم که در این برنامه هم در خدمتتون هستم. پیش از هر چیز ممنون از همراهی همیشگیتون و سپاس از اینکه با لایک و کامنتاتون ما رو حمایت میکنید. در این برنامه قصد دارم به نبایدهایی که قبل از برقراری رابطه جنسی صورت میگیره اشاره کنم. پس تا پایان برنامه ایران تودی رو همراهی کنید. نبایدهای قبل از برقراری رابطه جنسی: انجام خیلی از کارها مثل مصرف آنتی هیستامین و خوردن یک سری از مواد غذایی مانند کلم درست قبل از برقراری رابطه جنسی کاری کاملا اشتباه میباشد. رابطه جنسی و حفظ یک رابطه سالم زناشویی وابسته به رعایت نکات مهم بهداشتی و به تبع آن حفظ سلامتی زوجین است. گاهی قبل و یا در حین رابطه جنسی اشتباهی موجب عوارض و بیماری‌های خطرناک می‌شوند. حتی زنان زرنگ هم می‌توانند اشتباهات جنسی را مرتکب شوند و آن خطاهای پیش‌بینی نشده ممکن است تبدیل به یک تجربه بد شود. برخی اقدامات ضروری از زوجین باید رعایت کنند که باعث تداوم زندگیشان خواهد شد. نبایدهای قبل از رابطه جنسی: 1. مصرف آنتی هیستامین. آنتی هیستامین با خشک کردن غشای مخاطی برای رفع گرفتگی بینی مفید است و انجام این کار می‌تواند بخش‌های دیگر بدن را نیز خشک کند. به خصوص واژن که برای رابطه جنسی بسیار بد خواهد بود. 2. خوردن غذاهای تند. این غذاها می‌تواند روی بو و مزه واژن تأثیر بگذارد. غذاهای خیلی تند مانند هالوپینو می توانند باعث گاز روده و بادکردگی شوند که متوقف نخواهد شد. بدتر از این نیز این است که باقی ماندهشان روی دستان و در دهان شماست. 3. استفاده از مسواک برقی. عجیب به نظر می رسد، اما استفاده از مسواک برقی و دهانشویه مبتنی بر الکل ممکن است شما را بیشتر مستعد STDs یا عفونت‌ها و بیماری‌های دستگاه تناسلی کند. شبیه به مخاطی حساس واژن، چرخش این مسواک می تواند پارگی‌های کوچک در لثه‌ها ایجاد کند و دهانشویه‌های مبتنی بر الکل ممکن است که مخاط شما را خشک کنند و باعث بروز زخم و ابتلا به STD شوند. 5. اصلاح کردن. اگر شما زنی هستید که ترجیح می‌دهد موهای بدنش را اصلاح کند، بهتر است شب قبل از رابطه پوست خود را اصلاح کنید تا امکان التیام را به پوستتان بدهید. اصلاح کردن باعث لایه برداری لایه رویی پوست می شود و این لایه را حساس و تحریک می کند. این موضوع می تواند فولیکول مو را تحریک کند و باعث خارش و جوش و ایجاد بریدگی هایی شود که در این صورت پوستتان را باز می کند و مستعد گرفتن عفونت هایی می شود مانند تبخال تناسلی و HPV. همچنین یکی دیگر از دلایل اصلی خارش پوست شما خواهد بود. از یک تیغ چند لبه برای اصلاح دقیق‌تر استفاده کنید و یک لایه نازکی از کرم 1% هیدروکورتیزون را برای کاهش التهاب روی پوستتان اعمال کنید. فراموش نکنید که مورد اصلاح موهای زائد برای ایجاد جذابیت و رضایت در رابطه زناشویی تنها مختص زنان نیست و مردان نیز باید این مسئله بهداشتی را رعایت کنند. به طور کلی بسیاری از موارد توصیه شده که زنان مخاطب آن هستند در برخی موارد مثل همین مورد رفع موهای زائد نکاتی است که مردان نیز باید حتما رعایت کنند و لازم نیست که به صورت جداگانه به آنها توصیه شود. 6. مصرف غذاهایی به عنوان محرک جنسی. خوراکی‌هایی مانند سس شکلات پیش از رابطه عالی است، اما عفونت قارچی پس از رابطه چطور؟ استفاده از هر چیزی که با شکر به عنوان یک روان کننده، چه عمدی یا نه، می تواند باعث عفونت قارچی شود، چون مخمر با وجود شکر رشد می کند. 7. ادرار. شما احتمالاً می دانید که بعد از رابطه جنسی باید ادرار کنید تا از عفونت جلوگیری کنید، زیرا بیشتر باکتری هایی که باعث عفونت می شوند خارج خواهند شد. پس این کار بسیار مهمی است که باید انجام دهید. 8. سیگار کشیدن. به غیر از اثرات منفی سیگار کشیدن روی قلب، مشخص شده که بر عملکرد جنسی مردم نیز تأثیر می‌گذارد. سیگار کشیدن می‌تواند تحریک جنسی را کاهش دهد، چون میزان تستوسترون یا همان هورمون جنسی را کاهش می‌دهد و در نتیجه به مردم توصیه می‌شود که قبل از رابطه سیگار نکشید. این امر برای استفاده از الکل نیز صادق است.
سیگار کشیدن تقریباً هر سیستم یا اندام بدن را از جمله عملکرد جنسی را تحت تاثیر قرار می‌دهد. افراد باید درک کنند که نعوذ درست در مردان دارای قلب سالم، رگ‌های خونی و جریان خون خوب است. بنابراین هر چیزی که جریان خون را تحت تاثیر قرار دهد، قطعاً بر نعوذ تاثیر خواهد گذاشت. نیکوتین مایع روغنی سمی است که عامل اصلی فعال دخانیات محسوب می‌شود و می‌تواند شریان‌ها را مسدود کرده و جریان خون را به اندام‌های جنسی محدود کند که بر عملکرد تأثیر می‌گذارد. سیگار کشیدن می‌تواند تعداد اسپرم انسان را کاهش دهد. علت آسیب ژنتیکی اسپرم است و توانایی اسپرم برای بارور کردن را کاهش می‌دهد و در زنان همچنین ممکن است باعث سردمزاجی و کاهش رابطه جنسی شود. 9. خوردن بیش از حد و یا مصرف نوشیدنی‌های انرژیزا. بدون شک رابطه جنسی فعالیتی است که بسیار درگیر و خسته کننده است. و به همین دلیل برای برخی از مردم عادی نیست که قبل از رابطه غذا بخورند، به خصوص مردان که همگی باید برای این عمل آماده شوند. اما خوردن تنقلات، آجیل یا غذای سبک قبل از انجام این کار برای جلوگیری از احساس خواب‌آلودگی بهتر است. مردم باید از غذاهای سنگین، چرب و فیبر بالا اجتناب کنند تا از ناامید شدن همسرشان به عملکرد ضعیفشان اجتناب کنند. همچنین مصرف نوشیدنی‌های انرژیزا توصیه نمی‌شود. مردم این کار را انجام می‌دهند تا انرژی را تحویل دهند، اما متخصصان گفتند که تاثیرش ممکن است زیاد نباشد و بعد از زمان کمی فرد را خسته و ضعیف رها کند. 10. خودارضایی. خودارضایی یکی از تاکتیک‌های برخی از افراد است که معمولاً ساعت‌ها قبل از آمیزش انجام می‌شود تا رابطه جنسی برایشان طولانی شود و اغلب توسط مردانی که انزال زودرس دارند یا زنانی که خواهان رابطه جنسی طولانی مدت هستند انجام می‌شود. آنها بر این باورند که انزال مردان یا ارگاسم زنان قبل از داشتن روابط جنسی لذت جنسی بعدی را به تأخیر می‌اندازد. اما یافته‌ها نشان داده‌اند که این کار می‌تواند تقریباً غیر ممکن شود. خودارضایی می‌تواند اعتیادآور باشد و پس از درگیر شدن در آن برای مدت طولانی چنین افرادی تمایل به از دست دادن علاقه به رابطه جنسی واقعی با همسرشان دارند.